به انتهای رج 38 رسیدیم. بست انتهای رج رو روی گندمی کنار ذرتی میزنم. با 2 تا بست میام روی پایه‌ای که قرار ذرتی ببافم 1 زنجیره میزنم. خب این حاشیه که به همین صورت مثل رجای قبل انجام میشه. روی این پایه 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم، ذرتی میسازیم. 1 پایه بلند برجسته از رو و روی این پایه هم 2 پایه بلند برجسته از رو. من این رو میبافم، برمیگردم. خب این قسمت رو بافتم، 2 تا زنجیره میزنم. ببینید میایم دور این گلبرگ رو میگیریم و 1 پایه کوتاه برجسته از رو دورش میزنیم و 2 تا زنجیره. میرسیم به این قسمت 9 تا پایه بلند. ببینید 2 تا اولی ها رو باید با هم ادغام کنیم، 2 تا آخری ها رو هم با هم. این وسط 5 تا پایه میمونه که رو هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو میبافیم. 2 تا اولی ها رو روی اولی بلند برجسته از روی نیمه، روی دومی پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. 3 تا نخ رو ادغام میکنم. 5 تای دیگر رو پایه های بلند برجسته از رو میبافم. و 2 تای آخری رو هم با هم دیگه ادغام میکنم، یعنی روی این 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه، روی آخری هم 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم و ادغام میکنم. 2 تا زنجیره میزنم. مجدد دور این گلبرگم ببینید کل این نخهای دورشو میگیرم و 1 پایه کوتاه برجسته از رو میزنم. 2 تا زنجیره. این حاشیه رو میبافم و ادامه فیلم رو نشونتون میدم. این حاشیه رو بافتم، 2 تا زنجیره زدم. ببینید میرسیم به این قسمت کار. 2 تا پایه بلند داریم، رو هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. رو اولی 2 تا، روی دومی هم 2 تا. دو تا زنجیره میزنم. روی این تک پایمون 1 بلند برجسته از رو میبافم. 1 زنجیره، ببخشید 2 زنجیره و 1 بلند برجسته از رو دیگه. 2 زنجیره میزنم. بازم میرسم به این 2 تا پایه. رو هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. دو زنجیره میزنم و میرسم به همون الگویی که توی ابتدای رج گفتم. ببینید به این شکل میشه بافتم. این قسمت هم که به این شکل شد. پس این رج رو هم ببافید تا انتها. برای بست انتها برمیگردیم. رج 39 تموم شد. بست انتهای رج رو به گندمی ابتدای رج میزنم. با یه بست ذرتی رو رد میکنم و با یه بست خودم رو به پایه بلند بعد از ذرتی میرسونم. همینجا 1 زنجیره میزنم. طبق معمول این قسمت بافته میشه. 4 تا پایه بلند برجسته از رو. میبافیم و اینو تبدیل به ذرتی میکنیم. یعنی از گندمی ابتدای رج میگیرم و 1 زنجیره میزنم. روی پایه بعدی 1 پایه بلند برجسته از رو
و روی پایه بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو میبافم و ببخشید این در رفت. برای اینکه دستم به پایه دوربین نخوره ناچارم یه ذره کند ببافم. خب 2 تا زنجیره میزنم. روی این قسمت بافتی انجام نمیدیم و ببینید میرسیم به این پایه های وسط. این پایه ادغام رو با پایه بغلیش ادغام میکنم. 3 تا پایه رو هر کدوم یه پایه بلند برجسته از رو میبافم. این پایه رو با پایه ادغام بعدش ادغام میکنم. پس من دور این پایه یه پایه بلند برجسته از روی نیمه، دور پایه بعدیم یه پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم و با هم ادغام میکنم. پایه بعدی به طور ساده بافته میشه، پایه بلند برجسته از رو بافته میشه، بعدیش هم همینطور و بعدیش. پایه یکی مونده به آخر، پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم. روی پایه ادغامم هم پایه بلند ادامه فیلم رو پی میگیریم. این آخری رو هم که ادغام کردم 2 تا زنجیره میزنم. این قسمت روی گلبرگ کاری ندارم. میرسم به این پایه حاشیه، روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. اجازه بدین این حاشیه رو من ببافم، برگردم رو دومی 1 پایه و رو این 4 پایه و ذرتی میسازم. خب این قسمت رو بافتم، 2 تا زنجیره میزنم. ببینید برای این قسمت باید روی این قسمتی که زنجیره داریم 1 پایه بلند ساده ببافم، 2 تا زنجیره و میام این 4 تا پایه، ببین این فرم بود دیگه، درسته؟ 4 تا پایه اول رو باید ذرتی بکنم. 2 تا رو اولی 2 تا میبافم برجسته از روی دومی 1 پایه بلند برجسته از روی سومی 1 پایه بلند برجسته از و روی چهارمی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و این 6 تا پایه رو باهاش ذرتی درست میکنم. یعنی پایه اول رو از گندمیش میگیرم و نخ میکشم به این صورت. 2 تا زنجیره میزنیم. میرسیم به این فرم وی شکل وسط. روی پایه اولش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 تا زنجیره میزنم. رو فضای زنجیره ایش 1 پایه بلند ساده، 2 تا زنجیره و رو پایه بعدی وی شکلمون 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافیم. به این صورت میشه و 2 تا زنجیره. مجدد میرسیم به این 4 تا پایه که روی اولی و چهارمی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و روی دومی و سومی هر کدوم 1 دونه پایه بلند برجسته از رو میبافم و 6 تا پایه رو باهاش ذرتی درست میکنم. اینم دومیش و 6 تا پایه رو باید به ذرتی تبدیلش کنیم. 2 تا زنجیره میزنم و مجدد میرسم به این قسمت کار. ببینید کارمون به چه شکل شد. به این صورت شده. رج 40 رو هم لطفاً با همین الگویی که گفتم خدمتتون ادامه بدین تا انتهای رج و برای شروع رج 41 برمیگردیم. راسته این قسمت جا مونده بود. 2 تا زنجیره بعد از اینکه ذرتی رو زدم. این پایه رو فراموش نکنید چون ما هر چیزی که میبافیم باید فرم قرینه پیدا کنه. اینجا 1 پایه بلند و اینجا 1 پایه بلند زدیم تو فضای زنجیره‌ای.
2 زنجیره میزنیم، بعد میریم توی قسمت بعدی تا بافت رو انجام بدیم. ببافید تا انتهای رج. خب دوستای عزیزم، رسیدیم به انتهای رج 40. بست انتهای رج رو میزنیم. با طبق معمول اینجا دیگه تکراریه، با 2 تا بست حرکت میکنیم. یه بست این قسمت باید زده بشه بالای ذرتی و یه بست روی پایه بلند کنار ذرتی. یه زنجیره میزنم، این بافت رو طبق معمول انجام میدم و برمیگردم. خب این قسمت حاشیه رو ببینید بافتم، چون بافتش تکراری بود من دیگه فیلم نگرفتم ازش، خودتون بهتر بلدید. میرسیم به این قسمت. پایه ادغام اول رو یه پایه بلند برجسته از روی نیمه روش میبافم. پایه کناریش هم یه پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم، با هم یکی میکنم. این پایه وسط رو یه پایه بلند برجسته از رو دورش میبافم. این 2 تا پایه رو هم با هم ادغام میکنم، یعنی روی این پایه یه بلند نیمه برجسته، روی ادغامم یه پای بلند برجسته نیمه و با هم ادغام میکنیم. پس ببینید الان به این صورت شد. ادغام این وسط به صورت تک بافته میشه. 2 تا زنجیره میزنم. میرسیم به این قسمت حاشیه. بازم این قسمت حاشیه رو میبافم. خب این حاشیه رو بافتم، 2 تا زنجیره میزنم. میرسیم به این پایه‌ای که بین این قسمت حاشیه و ذرتی وجود داره. 2 تا پایه بلند برجسته از روی این پایه اول میبافم. 2 تا زنجیره. دور ذرتی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره. میرسیم به این پایه هامون 2 تا، یکی و 2 تا که این وسط قرار داشت. دور اولی 2 تا پایه بافته میشه. این روش الان توی رج‌های قبلم تکرار شده. دور دومی هم 2 تا. زنجیره میزنم. به این پایه تک میرسم. من ناچار شدم که رنگ دیگه رو انتخاب کنم چون این مکرومم تموم شد. پس دور این پایه تکم وسط یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره میزنم و مجدد دور همون یک پایه بلند برجسته از رو میبافم و فرم وی درست میکنیم. 2 تا زنجیره میزنم و بازم میرسم به این 2 تا پایه که کنار هم قرار گرفتن. دور هر کدومشون 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، چون در رجای بعد دورش ذرتی باید بافته بشه، یعنی با این پای 4 تا پایه ذرتی درست میکنه. خب پس ببینید به این شکل شد. 2 تا زنجیره میزنم، میرسم به ذرتی. دور ذرتیم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره میزنم، میرسم به این تک پایه. دورش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. و 2 تا زنجیره میزنم و بازم میرسیم به این قسمت، به اصطلاح قسمت گل جدیده. ببینید کارمون به این شکل شده. این قسمت که ادغام میشه، اینجام به این شکل میشه. ببخشید که این 2 تا رنگ زیاد به هم نمیاد، ولی دیگه ناچار شدم. به همین صورت این رج رو هم ادامه بدید با همین الگو تا به انتهای رج برسیم و برای ادامه کار میرسم خدمتتون. رسیدیم به انتهای رج 41.
بست انتهای رج رو به گندمی کنار ذرتی میزنم. با یه بست روی ذرتی و با یه بست روی پایه بلند بعد از ذرتی میزنم. همینجا یک زنجیره میزنم. بازم ببینید این قسمت حاشیه یه بافت تکراری هستش. روی این باید 4 تا پایه بلند برجسته از رو ببافیم، ذرتی بسازیم. یک پایه بلند برجسته از رو این یکی و روی این داخلیه 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافیم. اینا رو میبافم، برمیگردم. این قسمت رو بافتم دوستان. میرسیم به این پایه ها. پایه اول ادغام بود، پایه آخرم ادغام بود، این وسطی هم به صورت تک. ما حالا این ستا رو باید ادغام بکنیم. دور اولی یک پایه بلند برجسته از روی نیمه می بافم. دور دومی یک پایه بلند برجسته از روی نیمه و دور سومی هم یک پایه بلند برجسته از روی نیمه می بافم. این 4 تا نخ رو با هم یکی می کنم. 2 تا زنجیره می زنم. مجدد می رسم به این حاشیه ها. حاشیه ها رو طبق بافت من می بافم، به خاطر اینکه فیلم طولانی نشه برمیگردم. خب این قسمت رو هم بافتم. رو اولی 2 تا پایه بلند برجسته از روی دومی یک پایه بلند برجسته از و روی پایه بلند قبل از ذرتی هم 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم و ذرتی میسازیم. 2 تا زنجیره زدم. میرسیم به این قسمت. ببینید به این قسمت کار 2 تا پایه بلند داشتیم. روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی دومی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم که توی رج بعد این 4 تا پایه رو باید به ذرتی تبدیل کنیم. 2 تا زنجیره میزنم. اینجا یه تک پایه بالای ذرتی بافته بودیم. رو این 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره. میرسیم به این قسمت. 4 تا پایه داشتیم. ببینید این قسمت مرکزیمون بود که فرم وی شکل ساخته بودیم. میرسیم به این 4 تا پایه. روی اولین پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافیم، چون میخوایم ذرتی بسازیم باهاش. روی دومی یک پایه بلند برجسته از روی سومی یک پایه بلند برجسته از رو و روی چهارمی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم و تبدیلش میکنیم به ذرتی. اینم دومین پایه بلند و میایم گندمی پایه اول رو میگیریم و ذرتی میسازیم. 2 تا زنجیره میزنم. میرسیم به فرم وی شکل. روی اولین پایش 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافیم. دو تا زنجیره میزنم. توی فضای زنجیره ایش یک پایه بلند برجسته از رو، 2 زنجیره و رو دیواره بعدیش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم و 2 زنجیره میزنیم. ببینید کارمون به این شکل شد. این قسمت دقیقاً قرینه این سمت. بعد که 2 زنجیره زدیم میرسیم به این 4 پایه. روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. روی دومی یک پایه بلند برجسته از رو، روی سومی یک پایه بلند برجسته از رو و روی چهارمی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم و تبدیلشون میکنیم به ذرتی.
2 تا زنجیره میزنم. میرسیم به این تک پایه، روش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره. به این 2 تا پایه میرسیم، روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافم، و روی دومی هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو. دو تا زنجیره میزنم. میرسم به این قسمت حاشیه که طبق معمول روی اولی 4 تا پایه بلند برجسته از رو، تبدیلش میکنم به ذرتی، 1 زنجیره میزنم. روی دومی 1 پایه بلند برجسته از رو و روی داخلی ترین پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم که فرم افزایشی داره. 2 تا زنجیره میزنم. بازم میرسم به این پایه ها مثل شروع الگومون. روی اولی 1 پایه بلند برجسته از رو نیمه، روی دومی 1 پایه بلند برجسته از رو نیمه و روی پایه ادغاممون هم 1 پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم. 4 تا نخ رو با هم یکی میکنم و 2 زنجیره و ادامه الگو. ببینید بافتمون به این شکل داره میشه. اینا ذرتی همون هستن و اینم که ابتدای بافتمون رو بکشیم. تو هر مرحله اجازه بدین بافتتون شکل زیبای خودش رو پیدا بکنه و هر دفعه هر قسمت رو تیکه تیکه میبافیم برگردیم قبلی هاشو نگاه کنیم که هیچ پایه‌ای جا ننداخته باشیم و به ترتیب تمام الگو رو اجرا کرده باشیم. ببافید تا انتهای رنج.